بیننده های عزیز کوچه پلاس سلام، به خاطر دیدن ویدیوهای بیشتر کوشش کنید تا صفحه ما را یا چینل ما را سابسکرایب کنید یا مشترک شدن را دکمه فشار بدهید. برحال منابع در خوابگاه دخترانه دانشگاه کابل با فرستادن یک نوار تصویری به روزنامه اطلاعات روز گفته است که وضعیت دختران مسموم شده هر لحظه در حال وخیم شدن قرار دارد. به گفته منبع از بعد از ظهر امروز که دروازه خوابگاه دانشگاه کابل بسته شده تا اکنون 12 دانشجو با وضعیت وخیم به شفاخانه ها منتقل شدند. منبع افزود که وضعیت شمار دیگر از دختران دانشجو خوب نیست. این در حال است که صبح امروز منابع از خوابگاه دخترانه دانشگاه کابل به روزنامه اطلاعات روز گفته بودند که مسئولان خوابگاه به خاطر جلوگیری از اشتراک دختران در تظاهرات امروز در کابل آنان را با غذا مسموم کردند. منبع گفته بود که وضعیت دختران بیشتر وخیم شده است. آن دخترانی که خصوصاً در منزل اول خوابگاه زندگی می کردند. یعنی طالبان خواستند که این گونه نیز خشونتشان را ابراز بدارند. قسمی که شاهد بودیم که امروز در تظاهرات که توسط دانش آموزان یا دانشجویان دانشگاه هرات برگزار شده بود، آنجا نیز آنها این گونه بالای دختران دست اندازی کردند و آنها را خصوصاً لت و کوب کردند که این خود بیننگی و بیغیرتی را نشان می دهد. از سوی هم کنسرت آریانا سعید و قیس الفت در روزی که در آموزشگاه کاج انفجار صورت گرفت، انتقاد و خشم کاربران صفحات اجتماعی را برانگیخته است. یکی نوشته است: در حالی که فرهاد دریا با انتشار تصویر از دعوت به همبستگی در برابر نسل کشی از همه مردم خواهان واکنش در برابر کشتار سیستماتیک هزاره ها می شود، خانم آریان سعید چند ساعت بعد از کشتار عزیزان ما در آموزشگاه کاج کنسرت اجرا می کند و چنان برقص و پایکوبی می پردازد که گویا بزرگترین جشن زندگی ما را تجلیل می کند. بدتر از کنسرت او اشتراک هموطنان ما در این کنسرت است که گویا از بین رفتن این همه مظلوم برایشان مهم نیست. مهم تنها رقص و پایکوبی آنها است، یا مهم چند روپیه است که یا این هنرمندان از کنسرت به دست می آرد یا آنها از جیب خود برای تماشای این کنسرت دادند. برحال پس از این واکنش ها قیس الفت نیز از خود این ویدیوی را در صفحات اجتماعی به نشر رسانده است که گویا او نیز در این کنسرت ها اعتراض بر نسل کشی هزاره ها داشته است. نظر شما در این مورد چیست؟